سیادانه در همه درد شفا هست گفت، در همه درد الا سام. بعدا میگه پرسیدم حضرت سامش چی است که در او شفا نیست؟ گو الموت، یعنی مرگ پیش راهش گرفته نمیتونه. دیگر در همه دردها برادرها و خواهرای عزیز پیامبر گرامی گفتن که این شفا هست. گفتن یک بار من نگاه کردم، من دیدم بی نهایت در گرد دردهای زیاده شفای ایرا مقصد بیان کردگی. سخن پیغمبر نازنین ممکن هست، انشاءالله این حقیقت است و حتی مردم پاکستان هم خواندن امروز در مقابل همین درد کرونا ویروس یا که کووید 19 همین حبت السودا را با عسل، یعنی سیادانه را با عسل توصیه میتن که در مقابل میگد همون ویروس هم همین حبت السودا یا سیادانه استادگری کرده میتونست است. از الله بسیار مهربان دعاگو هستم که خاتمه کار همه ما و شما را بخیر و در کارهای دنیوی و کارهای اخروی ما و شما الله مهربان کشایش و برکت را نصیب گرداند. و از الله مهربان دعاگو هستیم که الله مهربان میل خواهش همه ما و شما را به سوی دینش زیاد بگرداند و گذشتگان ما و شما را رحمت و مغفرت، مسافرهای ما هر جا باشند الله حفظشان فرمایی. و از الله مهربان دعاگو هستیم که خوبی ها، آرامی ها و نیکی ها را در این ملک ما برقرار و بردوام نگه داریم. برادران عزیز و گرامی، الحال میخواستم به چند سوال های شما جواب گردانم. قبلا از من درباره حبت السودا سوال شده است که آیا درباره این حبت السودا که آیا مقصد که ما مردم تاجیک سیادانه میگیم، سیادانه که الحال الحمدلله رب العالمین در اکثر داروخانه ها هم کتابخانه ها هم فروش این سیادانه هست و امروز مردم تاجیک خودمانم از سیادانه زیاد استفاده میبرند و در بسیاری از نشست هایی که داریم از فایده هایی که مردم هم دیدن حکایه میکنن که یعنی چقدر بهبودی در سلامتی هاشون دیدن. از این لحاظ از ما سوال کردن که آیا در گرد این خلاص آیا در حدیث های پیامبرم یگان اشاره هست؟ پیش من کتاب امام بخاری که صحیح بخاری میگیم، کتاب طیب، یعنی کتاب جناب امام بخاری از چند کتاب ها عبارت است. یکی از کتاب هاش طیب نبوی میگیم. در این کتاب طیب برادرای عزیز باب آمده است، باب خود حبت سودا، البته همون حبش همون دانه و سوداش سیاه، یعنی درباره همون دانه سیاه یا که سیاه دانه. حدیث 56 و 87 یعنی 5687 آمد از عبدالله ابن ابی شیبه حدثنا عبید الله حدثنا اسرائیل عن منصور عن خالد ابن سعد قال خرجنا و معنا غالب ابن ابحر. جناب منصور از خالد ابن سعد گفت که بیرون شدیم و همراه ما نفری بود به نام غالب ابن ابحر.
فمریض فی الطریق، میگه وقتی در اسنای راه بودیم که بیمار شید. فقدیمنا المدینه و هو مریض، بعد میگه وقتی که آمدیم در مدینه منوره رسیدیم، جناب غالب تا حال بیماریش مقصد باقی بود. فعاده ابن ابی عتیق، بعد ابن ابی عتیق میگه عیادتش آمد، خبرگیری آمد این بیماری مونه، یعنی جناب غالبه. فقال لنا علیکم بهذه الحبیبه السوداء، گفت به همین بیماری به همین برادر گفت توصیه من همینه که شما این کسا گفت با همین حبت سودا یا به همون سیادانه تبابتش کنین. فخذوا منها 5 او 7 فاسحقوها، گفت 5 دانه یا 7 دانه شو بگیرین، مقصد دانه را گفت بگیرین میده کنین و همچنان گفت اقتروها فی انفه بقطرات زید، بعد گفت با روغن عررش کنین فی هذه الجانب فی هذه الجانب، در همین دو سوراخی بینیش گفت از همین گفت آب همین گفت یا همون سیادانه را گفت چه کنین. فین عایشه حدثنی، یعنی این کار تمام شد، یعنی توصیه این برادر با سیادانه بود. میگه عایشه مادرمان میرساند که انها سمعت النبی صلی الله علیه و سلم یقول، میگه من از پیغمبر شنیدم، حضرت عایشه مادرمان میگه ان هذه الحبه السوداء شفاء من كل داء الا من الصام. قلت و ما الصام؟ قال الموت. گفت از پیغمبر خدا شنیدم که گفتن همین حبت السوداء، همین سیادانه در همه درد شفا هست، گفت در همه درد الا صام. بعدا میگه پرسیدم حضرت صامش چی است که در او شفا نیست؟ گفت الموت، یعنی مرگ پیش راهش گرفته نمیتونه. دیگر در همه دردها برادرها و خواهرای عزیز پیامبر گرامی گفتن که این شفا هست. گفتن اگر در اینترنت هم شما داخل شوین 4 تمین بزنین، همون 4 تمینی که در اینترنت می نویسین، حتی در همون داخل همون هم برای شما از فایده های همین سیادانه بیان میکنن. لیکن انشاءالله برای ما و شما کفایت میکند که این حدیثی که از پیغمبر خدا ثابت شده است که حضرت گفتن در سیادانه یعنی همه دردها شفا هست. برای همین طریقه هاش شما از همون اینترنت گیرین که چگونه استفاده میبرین، لیکن بیشتر توصیهش با عسل است. اگر شما با عسل استفاده برین، یک بار من نگاه کردم، من دیدم بی‌نهایت در گرد دردهای زیاده شفای ایران مقصد بیان کردگیم. برای همین انشاءالله هر کسی که اگر از این خورد سخن پیغمبر نازنین ممکن هست، انشاءالله این حقیقت است. و حتی مردم پاکستان هم خواندم امروز در مقابل همین درد کرونا ویروس یا که کووید 19 همین حبت السودا را با عسل، یعنی سیادانه را با عسل توصیه میدن که در مقابل میگه همون ویروس هم همین حبت السودا یا سیادانه استفاده کرده میتونست است. انشاءالله شما از این استفاده برین. برادرای عزیز با حدیث پیغمبر ثابت است، خدا خواهد فایده هاشو میبینین. الله مهربان همه شما را حفظ کند.